درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز میخوایم با همدیگه این موتیفای بسیار زیبا رو با هم بافت بزنیم. موتیف توت فرنگی هستش، یک کار بسیار زیبا با یه ساقه فوق العاده جذاب، خیلی کیوت. خیلی زود اون رو میتونی ببافی، البته بسیار کاربردی برای انواع ژاکت ها، برای دستکش. در ادامه سعی میکنم که براتون موتیف های دیگه ای از میوه ها رو داشته باشم تا بتونیم اینها رو کنار هم داشته باشیم و یک رانر رومیزی، یک کار زیبا برای توی آشپزخونه یا حالا هر لباس، پتو، هر چیزی که ازش استفاده میکنید بتونید داشته باشید. اون رو اندازه این کار 8 سانتی متر هست. با کانوای ویولتون رو بافتم و قلاب شماره 3.5 میل اون رو بافت زدم. هر چقدرم که دوست داشته باشید میتونید اندازه این کار رو، چون موتیف مادر، الگوی موتیف مادر بزرگ هست دیگه، اون رو امتداد بدید و بزرگتر کنید. میتونید باش کوسم ببافید، کار بسیار، اون هم کار بسیار زیبایی میشه. مرسی که با من همراه هستید عزیزان. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم. 1 2 زنجیره. این 2 تا زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. یا درون حلقم شروع به بافت پایه بلند میکنم و 12 تا پایه بلند میبافم. 12 تا بلند و 12 تام که کامل شد نخ حلقم رو میکشم. این 2 تا زنجیره شروع رجه، به این کار ندارم. میام بست میزنم روی اولین پایه بلندم به این صورت. حالا برای رج دوم 1 زنجیره میزنم و همینجا یک پایه متوسط. پایه بعدی 4 تا پایه بلند یک جا می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعد یک پایه متوسط، همونجا یک پایه کوتاه. پایه بعد یک پایه کوتاه تک. پایه بعدی 2 تا کوتاه یک جا. 1 2. پایه بعد یک پایه متوسط، بعدی یک متوسط. پس 2 تا پایه متوسط تک بافتم. پایه بعد 2 تا پایه کوتاه یک جا. 1 و 2. پایه بعد یک پایه کوتاه، پایه بعد یک کوتاه، یک متوسط و پایه بعدی 4 تا پایه بلند یک جا می بافم. 1 2 3 و 4. پایه بعدی که پایه آخرم هست یک پایه متوسط بافت زدم و در ادامه بست میزنم روی اولین پایه، رو زنجیره نه، روی اولین پایم که یک پایه متوسط بود. به این صورت رج دوم رو به اتمام میرسونم. برای شروع رج سوم همچنان با همین رنگ 1 زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. پایه بعد یک پایه کوتاه، 2 تا کوتاه پشت هم شد. پس حالا روی 3 تا پایه هر کدوم 2 تا پایه کوتاه. 1 و 2. پایه بعد 1 و 2. پایه بعد 1 و 2. رو هم شد 6 تا پایه کوتاه. ببینید. و در ادامه بافتم 5 تا پایه کوتاه تک روی 5 تا پایه. 1 2 3 4
و 5. پایه بعدی یک پایه کوتاه، همونجا یک پایه متوسط. حالا یک زنجیره میزنم و میام به این یه دونه زنجیره‌ای که الان زدم بهش مارکر میدم و اون رو در واقع نشاندارش میکنم. ادامه میدم بافتم رو پایه بعد. حالا به معکوس تکرارش میکنم، یعنی ابتدا یک متوسط، همونجا یک پایه کوتاه و روی 5 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 2 3 4 و 5. حالا پایه روی 3 تا پایه هر کدوم 2 تا کوتاه. 1 2 بعدی 1 2 بعدی 1 همونجا یکی دیگه 2 شد. 6 تا دوتایی. پایه بعد دو تا پایه داریم دیگه آخر کارمون، هر کدوم یک کوتاه. 1 و 2. این بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهمون و اینجا نخمون رو قطعش میکنیم. به این صورت در میاد کارمون و این نخمون رو میایم درون سوزن میکنیم و اون رو تمیز میبریم پشت بافت. اجازه بدید ابتدا من نخم رو ببرم پشت بافتم به این صورت و حالا با سوزن تمیزکاریش رو میام انجام میدم. برای شروع رج 4 با رنگ سفید کارمون رو انجام میدیم. از روی زنجیره‌ای که بهش مارکر زدیم، از روی اون زنجیره بافتمون رو شروع میکنیم. از روی ببینید این الان زنجیره است دیگه. خب لوپ جلو، لوپ پشتی، لوپ پشتیش رو میگیرم و بافتم رو شروع میکنم به این صورت که میام یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. دقت کنید لوپ پشتی هستیم و یک زنجیره میزنم. روی 3 تا پایه بعد رو رها میکنم. 1 2 میخوایم اون رو تبدیل به موتیف مربع کنیم. 1 2 3 پایه رها. روی پایه 4 لوپ پشتیش رو میگیرم، 3 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 و 3. به این صورت 2 تا زنجیره حالا میزنم. 1 و 2. پایه بعدی دوباره لوپ پشتی، 3 تا پایه بلند. اینجا گوشه بافتم هست، کورنر. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعد رو رها میکنم. 1 2 رها. روی پایه بعد اجازه بدید 1 2 رها. روی پایه سومش میام 2 تا کوتاه میبافم. 1 و 2. یک زنجیره میزنم. دوباره 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 و 2 رها. روی پایه سوم تکرار میکنم 2 تا کوتاه. 1 و 2. همونجا یک پایه متوسط. حالا 2 تا زنجیره. 1 و 2. پایه بعدی لوپ پشتی، 3 تا متوسط یک جا. 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم. 2 تا پایه بعدی رو رها میکنم. 1 2 رها. پایه سوم لوپ پشتی، 2 تا متوسط. 1
و 2. عذر میخوام، پایه بعد یک متوسط، پایه بعدیش هم یک پایه متوسط، یعنی من 2 تا متوسط پشت هم بافتم. اینجا جایی که من بست زده بودم به این صورت. پس من 2 تا پایه متوسط بافتم پشت هم. یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 روی پایه سوم لوپ پشتی 3 تا متوسط یک جا، 1 2 و 3. این هم یه گوشه دیگه بافتمون هست. 2 تا زنجیره میزنم و میام پایه بعدیش یک پایه متوسط همونجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. پس شد، میخوام یک متوسط بافتم، بله، و یک پایه کوتاه به این صورت و یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو رها میکنم، 1 2 رها، پایه بعدی 2 تا کوتاه یک جا میبافم، 1 و 2. یک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رها میکنم، 1 2 پایه بعدی 3 تا پایه بلند میبافم، 1 یک جا، 2 و 3. 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. پایه بعدی 3 تا پایه بلند یک جا میبافم، 1 2 و 3. 3 تا پایه میمونه، 1 2 3. این 3 تا پایه باید رها بشه. اینجا زنجیره میزنم، 1 2 3 پایه رها. میام در ابتدای بافتم که یک پایه کوتاه بافته بودم توی همون فضا، میام یک پایه کوتاه دیگه میبافم، یعنی میشه اولم 2 تا کوتاه و بست میزنم به اولی. این که زنجیره است، به این زنجیره کار ندارم، به پایه کوتاه هم یک بست. برای شروع رج 4 با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم و فقط تو فضاها بافت میزنیم. 2 تا زنجیره میزنم، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه، 1 و 2. یک زنجیره میزنم، رو پایه ها بافت نمیزنم، در فضای زنجیره‌ای گوشه 1 بافت گوشه رو میرم، 2 3 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 و 3. یک زنجیره میزنم، میام تو فضای زنجیره‌ای بعدی 3 تا پایه بلند، 1 2. موتیفمون رو تبدیل به موتیف مربع میکنیم، موتیف مادر بزرگ. 3 پایه بلند، یک زنجیره، فضای زنجیره‌ای بعدی 1 2 3. یک زنجیره، در فضای زنجیره‌ای گوشه بافت گوشه رو میرم. دوستان تو 4 قسمت گوشه بافتمون گوشه تکرار میشه با 3 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم، 1 2 و 3. یک زنجیره برای فاصله میزنم، توی فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. یک زنجیره و به همین روش اون رو ادامه میدیم و کامل میکنیم. رج رو که به انتها رسوندم، یک زنجیره میزنم، میام بست میزنم. این 2 تا زنجیره شروع رج، این اولین پایه بلنده، میام روی اولین پایه بلندم یک بست میزنم، نخم رو قطع میکنم. دوستان هر چقدر که شما دوست داشته باشید میتونید اندازه موتیفتون رو بزرگتر کنید بر حسب کاری که میبافید و انجام میدید و اون رو میبریم پشت بافتمون رو. میتونید با سوزن اون کارو کنید یا اینکه با قلاب انجام بدید. تمیزکاری پشتش رو انجام میدیم. به این صورت موتیفمون آماده میشه برای اینکه بیایم این برگ‌های کوچولو خوشگل رو روش سوار کنیم. خب
برای رج ششم با رنگ سبزمون کارمون رو شروع میکنیم. ببینید از کجا شروع کنیم. توی این رج، این الان رج ششم هست میبافیم دیگه. توی رج چهارم خب این گوشه بافتمون، این ستایی دوم، پایه ستایی دوم درست پایه زیرش، روی پایه صورتی رنگمون رو خود توت فرنگی، روی این پایه این لوپ پشتی هست، این لوپ جلویی. روی لوپ جلویی کارمون رو شروع میکنیم. یک نخ میگیرم، همونجا یک زنجیره میزنم که به عنوان یک پایه بست برای من حساب میشه و روی پایه بعدی لوپ جلویی میگیرم یک و بست میزنم. پایه بعدی ببینید درست روی پایه هایی هست که بافت زدیم. لوپ جلوییش مونده دیگه، پشتیشو بافت زدیم. لوپ جلویی یک پایه بست زدم که رو هم میشه 3 تا 1 2 3 تا پایه بست برام حساب شد. حالا 4 تا زنجیره 1 2 3 و 4. این زنجیره ها، زنجیره اولش رو رها میکنم. خب اسکیپ وان. از روی زنجیره دومش یک پایه بست میزنم، 2 و پایه آخر هم یک پایه بست، 3 تا به این صورت من پایه بست زدم و در ادامه بافتم میام روی خود بافتم از همون اولین پایه لوپ جلویش رو میگیرم. پایه هست که من روش بست زده بودم، لوپ جلویی یک، بعدی 2 پایه بست میزنه و بعدی 3. به این صورت 3 تا پایه بست هم اینجا زدم. حالا اینجا من 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 و 4 تا زنجیره میزنم. کار رو به این صورت میگیرم. ببینید این آخرین پایه‌ای که الان من روش بست زده بودم، بست سوم هست، میام روی این پایه یک پایه بست میزنم و یک پایه بست اینجا، 4 تا زنجیره 1 2 3 و 4. پایه بعدی لوپ جلویی یعنی بست بعدی هست، یک پایه بست هم اینجا می بافم، 1 2 3 4. پایه بعدی درست به این ساقه‌ای که الان بافتم یک پایه ابتدای بافت رو میگیرم، یک پایه بست. حالا 1 2 3 4 زنجیره پایه بعدی یعنی بست بعدی یک بست، 1 2 3 4 زنجیره پایه بعدی. ببینید لوپ جلویش رو میگیرم، یک پایه بست هم اینجا میبافم، 1 2 3 4 زنجیره پایه بعدی پایه اولم، یک پایه بست هم اینجا میبافم. این صورت در میاد شکل بافتمون و در ادامه نخم رو میام قطعش میکنم و با سوزن دوستان این رو آزاد میکنم ابتدا. ببینید این میشه شکل بافتم. به این صورت سوزن رو که نخ کردیم این پشت این برگ‌هایی رو که الان بافتیم با سوزن رد میکنیم و تمیزکاری بافتمون رو به این شکل پشت بافتمون میایم انجامش میدیم، طوری که روی بافتمون چیزی مشخص نباشه. به همین صورت اون رو میچرخونیم توی بافتمون و دیگه اضافهش رو میچینم. این رو هم به همین صورت با سوزن رد میکنیم. خب برای اینکه این دونه های سفید روی بافتمون رو بخوایم داشته باشیم میتونید هم نزنید، این سلیقه‌ای هستش دیگه، اگه دوست داشتید میتونید روش سوار کنید. الان من آموزشش رو میدم، اگه هر جور باز خودتون دوست دارید. سوزنمون رو نخ میکنیم یک مقدار و از زیر بافتمون اون رو میاریم بیرون، خیلی نمیکشیم.
و به همین صورت مثل کوک میمونه. کوک میزنیم توی نقاط مختلفش، قسمت های مختلفش اون کار رو انجام میدیم و به همین ترتیب. موتیف خیلی خوشگلی هست، خیلی زود بافته میشه، البته پرکاربرد میتونه باشه به این صورت. خوب رو به همین شکل دور تا دور کارمون تو قسمت‌های مختلفش اون رو میچرخونیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش موتیف توت فرنگی بسیار زیبا بود. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. همچنان با من همراه باشید در ادامه برای دیدن موتیف‌های زیبای دیگه از نوع میوه‌های مختلف. تا یه روز دیگه، آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.